سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. توی این ویدیو میخوایم سه نکته مهم برای تقویت سرعت مودم توی خونمونو و اون مودمای خونگیمونو با هم دیگه ببینیم که در اصل هم اسمش مودم نیست، اسمش روتره که حالا من توی ویدیو دیگه کامل توضیح دادم. ولی یه ویدیویی فکر کنم حدود 7-8 ماه پیش گذاشتم که توی اون ویدیو گفتم که چجوری دو تا مودم رو به هم دیگه وصل کنیم برای تقویت سیگنال که قوی تر بشه و از همه جای خونه بگیره. حالا یه سه نکته مهم دیگه میخوام بگم که اینا هم خیلی مهمه و بعدش هم اون دو نکته بعدی که یکی بروزرسانی فریمور مودم و تنظیم کانال وای فای که بهتون قدم به قدم میگم باید چیکار کنید. خب اولین چیز چیه؟ انتخاب بهترین مکان برای مودم. خیلی همین چیز ابتدایی و خیلی خیلی کوچیک فکر میکنن هست و یه چیز خیلی خیلی پیش پا افتاده است، ولی این خیلی مهمه. مودمتون باید جای بالا باشه و جایی بذارید مودمتون رو که به کل خونه بتونه سیگنال ده. مثلا توی اتاق بذارین، اگه توی حال پذیراییتون باشید مطمئنا سیگنال ضعیفتری میگیرین، ولی اگه مثلا تو راهروتون بذارین که فاصله از همه نقاط خونه یکسان باشه و مرکز خونتون باشه مطمئنا سیگنال خیلی خیلی بهتری میگیرین. حالا اگه بریم اسلاید بعدی که درباره همون انتخاب بهترین مکانه، دقیقا همین چیزها رو گفتیم که باید مرکز خونتون باشه، یه جای بلند باشه مثلا روی قفسه یا میز بلند و دور و برش هم دیوارهای ضخیم و اجسام فلزی و دستگاه الکترونیکی نباشه که سیگنال های مودم و امواجش رو باعث تداخل. نکته های کاربردی چی؟ حالا اگه خونه بزرگ دارین که یه مودم به تنهایی نمیتونی انجام بدین و نمیتونه کل مساحت خونتون رو پوشش بده، باید از روش های دیگه مثل تقویت کننده های سیگنال یا سیستم های مش وای فای استفاده کنید. حالا من توی ویدیوی کامل برای افرادی که خونه های بزرگ دارن اینو توضیح میدم که باید چجوری سیستم مش درست کنید و تقویت کننده های سیگنال چی اند و اونجا کامل توضیح میدم. ولی اون ویدیو دیگه هم اگه ببینید که دو تا مودم رو با هم دیگه وصل کردم، اونم خیلی کاربردی. خب ببینیم مثلا نقاط مهمی که اینجا مثلا میتونیم مودم بذاریم و همه جا پوشی. مثلا روی این میز هست و اون ور دیگه هم اون بالا روی اون کموده که میشه گفت جای خوبیه و هم توی مرکز خونه و توی حال پذیرای خونه است و هم که جای بلنده. مثلا نذاشتم زیر مبل یا مثلا نذاشتم زیر اون میز عسلی پایین، جای بلندتر بذارید که بتونید سیگنال بهتری بگیرید. و یا ویدیو بعدی که روی میز وسط حال پذیرایی. خب مورد بعدی چی میشه؟ مورد بعدی میشه بروز رسانی فریمور مودم. حالا چرا اصلا این بروز رسانی مهمه؟ فریمور یک نرم افزار درون مودمتونه که کارکردهای اصلی مودمتون رو داره مدیریت و مثل یک مدیر برای مودمتون که شرکت‌های تولید کننده هر یه مدت خاص و هر چند سال یا هر چند ماه و حتی چند هفته میان فریمورهای مثلا اون مودم خاص و اون مدل خاص مودمشونو یا اون روترشونو به روز رسانی میکنن که هم امنیت و هم عملکرد مودم بره بالاتر و مشکلات احتمالی نداشته باشه. حالا باید چیکار کنیم که این فریمورمون به روز رسانی بشه؟ اولین راهش اینه که برید وارد تنظیمات مودمتون بشین، از 192 168 11 یا 01. از این دوتا میتونید وارد مودمتون بشید و به روزرسانی فریمور رو انجام بدید که حالا ما این با هم دیگه توی محیط کامل بررسی کنیم که چی جوریه. قبل از اون اسلاید بعدی ما ببینید که تنظیمات کانال وای فای. کانال وای فای هم بهتون بگم هر مودم و روتری که دارین یه فرکانسی داره. همون اول ویدیو هم بهتون گفتم که فرکانس های متفاوتی داره. مثلا 2.4 گیگاهرتز یا 5 گیگاهرتز برای پخش سیگنال مودم هاتونه که این فرکانس ها روی کانال های مختلفی تقسیم میشن که حالا اگه بریم توی تنظیمات مودم کامل بهتون توضیح میدم که چجوریه و باید چیکار. خب ببینید الان وارد مودم شدم و مودم من TP لینکه و حتی اینجا مدل فریمورش هم برامون زده که شما برای اون مرحله اول که گفتم فریمور رو باید رسانی کنید، باید چه کاری انجام بدید. باید بیاین توی قسمت مینتین و اینجا قسمت فریمور روی این کلیک کنید. اینجا ازتون فایل میخواد. این فایل ها رو باید کجا بیارید؟ باید برید وارد سایت TP لینک بشین و مدل مودمتون که پشت مودمتون نوشته رو اونجا مثلا بنویسید و فایل های جدید فریمورش رو اونجا دانلود کنید. این فایل ها رو توی ویندوزتون میتونید بهش یک آدرسی بدید و از اونجا مثلا فایلتون رو بیاین روی این بریزید و این قسمت آپگرید رو بزنید و آپگرید بشید. تا این فایل ها رو آپگرید کنید دقیقاً از این قسمت استاتوس و وضعیت اگه بیاین اینجا کامل این بیلد ها تغییر میکنه و ورژن فریمورتون آپدیت میشه و باگ های احتمالی و مشکلاتی که داره و سیگنالتون قوی تر میشه
و این خیلی خیلی مهمه، حتما اینو در نظر بگیرید که به روزسانیش انجام بدید. و قسمت بعدی هم که بهتون گفتم مال کانال های وای فای چیه. ببینید از قسمت اینترفیس ستاپ اگه بریم بیشتر مودم‌ها اینجوری، حالا مودم‌های تیپی لینک که همشون اینجوریان، مودم دی لینک اگه دارید یه کوچولو فرق میکنه ولی بازم مثل اینجا باید مثلا قسمت اینترفیس رو پیدا کنید و کلا قسمت وایرلس، همون قسمتی که مثلا رمز مودمتون رو انتخاب میکنید یا مثلا اسم مودمتون انتخاب میکنید همونجا باید برید که ببینید من روش میزنم و اینجا برامون میاره که مودممون مثلا اسمش اینه و رمزش هم اینجای دقیقاً و اینم پروتکلشه و رمزنگاریشه که میتونی از این ستایی که انتخاب کنین که بهترین اینه. و این بالا اگه دقت کنین یه قسمت داره به اسم چنل که حالا مثلا چنل من روی موقعیتش آمریکاست و اینجا قسمت چنلش هم اتوماتیکه که شما میتونید از اینجا انتخاب کنید. بهترین چنل ها اینجا چیه؟ به پیشنهاد من چنل 2، 6 و 11 بهترین چنل ها از نظر سیگنال دهی هن و اینکه مودم های اطراف خونتون یا مودم های همسایه‌هاتون، خونه های اطرافتون روی این چنل ها به طور پیش‌فرض سلکت شده نیست و بهترین تنظیمات برای چنل میشه گفت 2، 6 و 11 است که این کانال ها ترافیک کمتری دارن و سیگنال قوی تری بهتون میدن و همین سیگنال قوی تر باعث میشه که مودم شما و روتر شما بهترین سرعت رو براتون داشته باشه و میشه گفت که یک تفاوت خیلی خیلی خاصه بین مودم شما و مودم همسایتون که شما چنلتون با چنل اون فرق میکنه و سیگنال ها روی هم نمیافتن و سیگنال دهی مودمتون قوی تره. امیدوارم از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. حتما کانال من رو سابسکرایب داشته باشین. این ویدیو مربوط به مودمی که بهتون گفتم 2 تا مودم رو میتونید به هم وصل کنین هم گذاشتم، حالا لینکش هم تو دیسکریپشن براتون میذارم که حتما نگاش کنید. هر سوالی هم داشتید توی دیسکریپشن آیدی چنل تلگرامم و آیدی خودم رو میذارم که اونجا توی پی وی تلگرام هر سوالی داشتید بفرستید، حالا عکس یا هر چیز دیگه ای، من هم با وایس، ویدیو و عکس هر جوری که شما بهتر بفهمید و من بتونم بهتر منظورم رو بهتون بفهمونم بهتون کمک میکنم و توی این راه کوتاهی نمیکنم. علی سکیورم و خدا نگهدار.